مهمانان من در این بحث آقای سید مهدی حسینی معاون مسلکی اداره عالی تفتیش و همچنان آقای بشیر احمد تیانج عضو مجلس نمایندگان هستند. مهمانان عزیز عرض سلام به شما، سپاسگزارم از حضورتون. به ترونی بسیار خوش اومدین. بحث را آقای تیانج با شما آغاز میکنیم. عملکرد امروز مجلس نمایندگان چگونه بود واقعا؟ بسم الله الرحمن الرحیم، خدمت شما، خدمت همکارا، خدمت جناب حسینی صاحب و مجموع بینندگان سلام عرض ادب داریم. سلام بر شما. تصمیم امروزی مجلس نمایندگان افغانستان خب دلایل مختلفی را داره، ولی یک مقدار همون نهایت نارضایتی و نهایت در واقع خشم نمایندگان را نسبت به حکومت عملکرد حکومت وحدت ملی را نشان میده. آقای تنگ در این زمینه بزا البتین چیگونه خشم اونم شما میگین که نسبت به حکومت؟ یقینا در گذشته ما موارد زیادی استهزار شاهد بودیم. وزرایی که بودجه خود را به صورت درست مصرف نکرده بودند و دلیل استهزایشان یا فراخوانده شدنشان به مجلس اما عدم مصرف بودجه بود، ولی وزرا با اونمون دلایلی که ایراد کرده بودند مورد قناعت وکلا قرار گرفته بود و پس مورای تایید خود را گرفته بودند و یبقایشان و برای ادامه کارشان فرصت یافته بودند. امروز که من متوجه بودم با این گپرم که میگیم خشم نمایندگان، اصلا وزرایی که امروز توضیحات میدادن وکیل صاحبا قدر دقت لازم را برای صحبت های وزرا نداشتن. اول خب بین بیرم برای مردم افغانستان وضاحت بتیم، بزرگوار از اداره عالی تفتیش جا تشریف دارن، تصمیم مجلس نمایندگان بر اساس عدم تطبیق پروژه انکشافی در سال 94 بود. بخش بزرگی وزرایی که حال قرار است در مجلس نمایندگان افغانستان استعزاز شوند یا سیتنی که امروز استعزاز شدند در سال 94 در ربع اول، در ربع دوم و تا در ربع سوم اینا وزیر نبودند. یعنی در صدی که بودجه مصرف نشده مسئولیت از این بر میگرده از وزرای ما قبل از اینا، ما باید روی از این دقت میکردیم. ولی استدلال وکلایی بود که اگر اینا در پایان سال 94 وزیر شده بودن این مسئولیت مستقیما بر از اونا بر نمیگرده، ولی در سال 95 اینا چی کردن؟ در سال 95 هم تقریبا اینموت یک وضعیت را در وزارتخانه ها در وایدای بودجوی داریم که متاسفانه بودجه داده شده را به اساس بودجه ملی افغانستان اینا مصرف کرده نتانستند. دلایل مختلفی را میتانیم در عدم بودجه هم داشته باشیم. دلیل اول، ما اتفاقا دیروز یکی از وزیر صاحبا را دیدیم. وزیر صاحب استدلالشی بود که ما یک پروژه را مشخص میگیم برای مردم افغانستان، وزیر صاحب ترانسپورت میگه ما یک بودجه را، بودجه تورخم بود در سال 95 در ماه 94 در ماه 95 بباشیم در ماه سرطان را به حساب تثبیت کردیم، بررسی کردیم، براوت کردیم، ایره فرستادیم به وزارت مالیه و کمیته تدارکات. در 16 ماه عقرب، بعد از 5 ماه این پروژه منظور شده آمده، یعنی یک فرصت بسیار طولانی خود آقای تعین در مورد وزرایی که امروز استیزا شدن و رد صلاحیت شدن در مورد اینا صحبت کنیم. واقعا دلایل را که اینا کردن شما میگین که خود وکلای مجلس اصلا گوش نداشتن و مصروف دیگر کارا بودن که در گزارش ما هم واضح شده بود که تا در تلفن ها و بگونی هم حرفای شخصی خود مصروف بودن. وقتی که این گونه بوده پس تصمیم اینا بر بنیاد چی بوده؟ ببینین، ما میخواستم امیر وضاحت بتم که یعنی به جزیات موضوع وارد شویم. دقت وکیل صاحبا باید در تمام جوانب به حساب تصمیم گیری هاشان می بود. به دلیل از این که مردم افغانستان امروز و نماینده های مردم افغانستان از عملکرد حکومت وحدت ملی در عرصه های مختلف و خاصتا در تطبیق پروژه های کلان ملی ناراض هستند، امروز در واقع امو با نارضایتی خود را با استعمال رایشان اینا ابراز کردند.
دیشب رئیس جمهور تمام ولسی جرگه افغانستان را برای دادن تفصیلات برای در واقع تشویق وکیلا برای حمایت وزیرا و برای آگاه شدن از چند چون به حساب عدم تطبیق بودجه ملی در ارگ فرا خوانده بودند. ما اونجا نرفته بودیم ولی دوستایی که اونجا رفته بودند رئیس جمهور خیلی با تفصیل موضوعات را گفته بود که دلایل با عدم تطبیق بودجه مسائل امنیتی است یا مثلا به موقع پرداخت نشدن بودجه از طرف دونر است و یا خود این پروسیجر تدارکات ملی است یا خود وزارت مالیه است یا رئیس مثال داده بود که تنها افغانستان نیست که پروژه خود با بودجه انکشافی خود را مصرف کرده نمیتونه. یعنی میگن که رئیس جمهور هم به گونه هم موافق بوده با این مشکلاتی که وجود داشته و مانع شده بر عملی شدن پروژه ها و مصرف بودجه؟ نه، رئیس جمهور به نوعی از وزرا دفاع کرده بود از اینمی عدم تطبیق پروژه. اونا گفته بود که حتی کشورهای پیش رفتن به وقت زمانش بودجه های خود را مصرف کرده نمیتونه. مثلا در دنیا 100 کشور است به همو تارگیت و هدف که در شروع سال میگیرن در پایان سال عمل کرده نمیتونه. این عرض میسته که با وجود تلاش رئیس جمهور احتمالا تلاش رئیس اجرایه هیچ کدام از اینا کارساز نیفتاد ولی وکلا تصمیم خود را برای رد صلاحیت اینا امروز گرفتن. سپاسگزارم آقای تعین، دوباره به شما برمیگردیم. آقای حسینی، از دید شما دلایلی که این وزارت ها نمیتونن بودجه خود را عملی بسازن، مشخصا این سه وزارت و این سه وزیر که امروز استیضاح شدن و سلب صلاحیت شدن، از دید شما در چی بوده؟ مشکلات هم آقای تنج به اشاره کردن. قطر یا جمهوری افغانستان هم در مورد این مشکلات به گفته آقای تنج به وکلا وضاحت داده بوده. بسم الله الرحمن الرحیم، با سلام خدمت شما و بینندگان محترم تلویزیون طلوع نیوز. در ارتباط با مصارف بودجه انکشافی در حقیقت یا مصارف بودجه در مجموع، بودجه افغانستان نسبت به بودجه سایر کشورها یک مقدار متفاوت تر است، به خاطر که بودجه ما مکمل از عواید داخلی کشور تامین نمیشه و ما متکی هستیم به مساعدت های خارجی و قروضی که ما از سایر دونرها دریافت میکنیم. امیر، در سال 1394 مجموع منابع عایداتی که ما از داخل داشتیم و تانستیم که برای بودجه ملی خود در حقیقت تمویل بکنیم 125 میلیارد افغانی بوده که در حقیقت 125 میلیارد افغانی 25% مجموع بودجه عمومی دولت ما میشه که بودجه عمومی ما 436 میلیارد افغانی بوده و از 436 میلیارد افغانی 152 میلیارد افغانی بودجه انکشافی ما بوده که در مجموع وزارتخانه و ادارات تانستن که 582 میلیارد خود را مصرف بکنن و 69 میلیارد دیگه در حقیقت باقی بمانه که در مجموع مصرف بودجه انکشافی در سال گذشته در مجموع 54% بوده و بعضی از ادارات مصرفشان بیشتر از 70% بوده و یک تعداد ادارات کمتر از 70% بوده و فیصدی را که مجلس نماینده ها در این قسمت انتخاب کردن برای مبنای قضاوتشان برای در حقیقت که استیزا بکنن وزیر صاحب را، اگر به همین قسم ما مد نظر داشته باشیم 19 وزارت از 25 وزارت در حقیقت مورد استیزا قرار می گیره و اداراتی که در حقیقت مورد سوال قرار داده میشه که اینا هم نتونستن که بودجه انکشافی خود خوب مصرف بکنن، در حقیقت 20 اداره از 29 اداره هست، یعنی 1% بسیار بالایی از ادارات بودجه افغانستان شامل از این پروسه 70% میشه. یعنی اگر این اندازه و فیصدی را مقایسه کنیم با سالهای گذشته و کارکرد کابینه کسانی که در گذشته بودن چگونه واقعا برداشت میشه؟ حالا امروز یکی از وزرا ادعا میکرد که تانست میزان مصرف را بالا ببره و داخل بودجه خود را تا حد مصرف هم بکنه. ما به نظر من وقتی که ما مبنای فیصدی رو مشخص میکنیم برای از بود مسلکی میگم، از بود سیاسی در این قسمت قرض ندارم، وقتی که ما میخواییم که قضاوت بکنیم سر عمل کرده یک وزیر یا کسی که مسئول است در یک واحد بودجوی، به نظر من ما معیارهای متفاوت را باید مد نظر داشته باشیم در این قسمت. ما صرف نمیتونیم که فقط عدم مصرف بودجه انکشافی را او را معیار کامل قرار بدیم. عدم مصرف بودجه انکشافی میتونه که یکی از معیارها باشه، نه اینکه همه معیارها باشن. ما بعضی از پروژه ها ممکن است که مصرفشان مناسب باشه، مطلوب باشه، قسمی که
جناب آقای تیانج اشاره کردن یکی از وزارتخانه را چندین پروژه هست، ولی یک پروژه وقتی که تطبیق نمیشه او فیصدیش سر کل پروژه او تاثیر میگذاره و او فیصدی رو پان میاره. ولی ما نامدیم که سر مابقی پروژه‌ای که خوب اجرا شده و مطلوب و مناسب در حقیقت تطبیق شده روی او هیچ قضاوتی نداشتیم و اون مشکلی که در حقیقت او یک حتما یک مشکلی داشته، یک چالش وجود داشته که او پروژه تطبیق نشده و ای باید از جانب مجلس نماینده از وزیر صایبا پرسان میشد. اول خوب بود که استجواب میشد و در حقیقت دلایل شنیده میشد و بعد از او به سیزا سوق داده میشد. و بعضی از وزارتخانه‌ای رو ما داریم که نفس فعالیت اونا یعنی متفاوت است. در حقیقت به عنوان مثال اگر وزارت خارجه رو امروز اگر نام بگیریم، بیشترین کاری رو که وزارت خارجه در عرصه دیپلماسی و سیاست‌های برونمرزی ما انجام میده با مصرف انکشافی که با عدم مصرف بودجه انکشافیشون این قابل مقایسه نیست. به عنوان مثال بودجه انکشافی که در وزارت خارجه بود 5 میلیارد دلار بود، ولی کاری که در این قسمت انجام شده بسیار متفاوت است. به عنوان مثال وزارت مالیه را اگر ما در نظر بگیریم، در طی از سال 1390 تا سال 1394 ما همیشه در تطبیق عواید خود دچار مشکل داشتیم. در سال 1393 ما 25% نتونستیم که عوایدی را که پلان کرده بودیم او را به دست بیاریم، ولی در سال 1394 در حقیقت اولین سالی بود که ما تونستیم که همون پلانی را که ما داشته باشیم به همون میزان از او که یک مقدار بیشتر ما به دست بیاریم. حالا وقتی که این گونه عمل کرد از جانب مجلس نمایندگان صورت میگیره، با توجه به کارکردهای مجلس و عمل کرد مجلس در گذشته نسبت به این قضایا برداشت چی باید باشه؟ یعنی از دید شما این کار مجلس سببش چی خواهد بود؟ ما بسیار خوش هستیم در ابتدا که مجلس نسبت به گزارش حساب قطعی دولت حساسیت جدی را دارن و نسبت به او بی‌تفاوت نیستن. در اکثر کشورها سند بودجه وقتی که به عنوان یکی از سندهای معتبر ملی شناخته شده، مصرف اون بودجه هم به عنوان یکی از اسناد معتبر ملی هست و خوب است که مردم و نماینده های مردم و کسایی که تصمیم میگیره در مسائل مالی باید خبر داشته باشن که وقتی که ما بودجه را به دست آوردیم مصرف او چه رقم بود. تخطی ها و مشکلاتی که در این قسمت وجود داره این هم باید برای تصمیم گیری هایشان روشن شود. گزارش قطعی در 31 جوزا هر ساله ارائه میشه. این در حقیقت یک فرصت بسیار خوبی را هم برای شورای ملی در حقیقت ایجاد میکنه و هم برای وزارت مالیه و سایر واحدهای بودجه‌ای که حداقل اینا کمی و کاسی هایی که وجود داره اینا شناسایی بکنن. شورای ملی روی گزارش قطعی بیشتر بحث بکنه، ادارات مربوطه رو در قسمت طلب بکنه، دلایلی که عدم مصرف که دلایل عدم مصرف از پیشان پرسان بکنه. این نیست که اگر در این شک نیست که یک تعدادی از وزارتخانه های ما متاسفانه مشکل منیجمنت وجود داره. ما عدم کفایت مدیریت در بعضی از واحدهای بودجه‌ای ما وجود داره، ولی همه وزارتخانه های ما با این مشکل مواجه نیستن. سپاسگزارم آقای سنی. دوباره به شما برمیگردیم. آقای تعینجالا، ریاست جمهوری واکنش داشته نسبت به این تصمیم مجلس نمایندگان و تا رئیس جمهور قرار است که امشب دیدار داشته باشه با هیئت از مجلس نمایندگان، در این زمینه چی میگن؟ واقعا تصمیم مجلس نمایندگان با این واکنش که از جانب ریاست جمهوری روبرو شده چگونه خواهد بود دوامش؟ من فکر میکنم که تصمیم ریاست محترم جمهوری دیرنگام است و واکنشی است. زمانی که ریاست جمهوری چنین تصمیمی را داشتن برای دفاع از وزرا یا دفاع از عمل کرد وزرا، اینا فرصت طولانی را مثلا در گذشته داشتن. چیزی که جناب حسینی صاحب گفتن، گزارش قطعی به ولسی جرگه افغانستان از سوی اداره عالی تفتیش در ماه جوزا، در آخر ماه جوزا میآید. باز کمیسیون های محترم، خاصتا کمیسیون ما که تفتیش مرکزی از روی از بحث میکنه که یک فرصت طولانی سپری شده، بالاخره فیصله بمی شده. حالی اگر قرار باشه که مثلا عدم تطبیق بودجه میار بوده باشه، وزارت ها هیچ کدام 100% بودجه خود را عملی کرده نتانستن. از این موضوع خود وزارت، خود ریاست جمهوری در جریان است که باید تصمیم از این را قبلا میگرفتن. آقای تعین، شما میگین که این روی کرده
حکومت واکنشی است نسبت به تصمیم مجلس نمایندگان و همچنان اظهار میکنین که دیر شده حالا گذشته حرف از حرف، ولی بحث این است که خودتون هم میگین که مجلس نمایندگان هم تصمیم درست نگرفته. نه پس چی صورت گرفته؟ چی میگذره؟ تصمیمی را که مجلس نمایندگان گرفت به اساس قانون اساسی افغانستان اولسی جرگه صلاحیتش است که از عملکرد حکومت نظارت بکنه. بنابراین اولسی جرگه افغانستان از عملکرد حکومت نظارت کرده و حکومت بودجه داده شده را به جای درستش مصرف کرده نتانسته. عرضم در اینجا بود که ما مشخصا زمانی که کسی کار خانگی خود را درست انجام داده نمیتانه روی از او تصمیم میگیریم. ما مثلا وزیر صاحب خارجه را. وزیر صاحب خارجه گفت که ما یک پروژه داشتم، او را بانک جهانی تمویل میکرد، او را به حساب تلاش کردیم که با وقت زمانش عملی بکنیم که خود دونر بنابر مشکلاتی که داشت را تطبیق کرده نتانست. مثال اینجا تنها مقصر وزیر خارجه نیست، مرزم در اینجا است که وکیل صاحبا در تصمیم گیری هاشان خیلی دقت داشته باشه، با وجودی که نظارت از صلاحیت های ماست، استیضاء از صلاحیت های ماست، ولی ما شرایط دیگر هم باید مطالعه بکنیم. به این معنا که یکی از مشکلات خود اینمی پروسیجر اداری افغانستان است که مثلا یک پروژه را شما منظور میکنین و یک پروژه را شما بررسی میکنین، تمام مراحلش طی میشه، شما میسپارین به وزارت مالیه و کمیته تدارکات. این تو زمانگیر از خود این بروکراسی در افغانستان که تا زمانی که این پروژه شما منظور میشه مثلا پایان سال مالی پایان پیدا میکنه، دمای قوس مثلا کسی که قرارداد کرده به بانک مراجعه میکنه، به وزارت مالیه مراجعه میکنه، میگه که سال مالی رو به اختتام است، شما در سال جدید بیاین. سال جدید هم دمای جدی است، دلو است، اوت است که شرایط کار نیست. دوم دیگه یکی از مشکلات موضوعات امنیتی است، فساد است، یعنی وابستگی های متعدد میتونه که برای عدم تطبیق بودجه و پروژه سبب باشد. وقتی که امشب دیدار قرار است با رئیس جمهور صورت بگیره و به گفته شما که واکنش هم شده، واکنش هم نشان داده شده جناب ریاست جمهوری، پس انتظار باید چی باشه؟ این که مجلس نمایندگان روی کرد خود را نسبت به این روند تغییر میده و وزرایی که باقی مانده در مورد اینا فیصله و تصمیم متفاوت از امروز خواهد بود یا چگونه؟ خب یقینا متاسفانه ما در گذشته هم تقابل دو تا قوا را در افغانستان شاهد بودیم. اولسی جرگه افغانستان و حکومت افغانستان بارها تقابل کردن که این تقابلشان متاسفانه در جای منفی هم بوده و روی روند کار در افغانستان، روی روند تمام امور تاثیرات منفی خود را داشته. در گذشته شما مورد استانگزی صاحب را دیاد دارین، به زمانی که اولسی جرگه افغانستان اونا معرفی شده و رأی قابل ملاحظه را گرفته نتانست، اولسی جرگه تایید نکرد، ولی رئیس جمهور اونا را ابقا کردن در وزارت دفاع ملی. پس حالا تصمیم مجلس نمایندگان بعد از دیداره که صورت میگیره تغییر خواهد کرد یا همین گونه خواهد کرد؟ چیزی را که من میتونم از وضعیتی که در داخل مجلس از برداشت دارم عرض بکنم این است که به اساس گزارش اداره عالی تفتیش قطعه سال 94 به اولسی جرگه آمده، اولسی جرگه افغانستان مکلف کرد کمیسیونای مربوطه را، خاصتا تفتیش مرکزی را، که شما در این مورد تصمیم بگیرین. ما تمام کمیسیونای 15گانه را از این تصمیم آگاه کردیم، اونا یک نفر نماینده به کمیسیون روان کردند. در کمیسیون مشترکی فیصله شد که هفته ای را که ما شما قرار داریم امروز شروعش بود، در هفته جاری روزانه سه وزیر تا پایان هفته تا روز پنجشنبه رای وزاره باید اینمی پروسه استیزار سپری بکنه. یعنی میگن که این روند ادامه خواهد داشت؟ یقینا ما که تصمیم اولسی جرگه را میبینم احتمالا این روند را ادامه خواهند. سپاسگزارم. آقای حسینی، حالا باور دارین که این اقدام میتونه حداقل تاثیر مثبت داشته باشه، این که حکومت از این بعد افراد را معرفی کنه که بتونه هم بودجه خود را به مصرف برسونه و همون چیزی که شما تاکید کردین، حداقل عوامل و دلایلی که مانع میشه بر مصرف بودجه در این اعدا اونا مرزیابی شه و بر حلش کارهای تازه صورت بگیره. من احساس میکنم که قطعا تاثیر مثبت خود میتونه داشته باشه. اجرات و اقداماتی که مجلس نمایندگان در قسمت داره و جدیتی که در این قسمت به خرج میدن، ولی خوب است می چون خود حساب قطعی دولت یک امر مسلکی هست در ارتباط با وضعیت مالی کشور در طی یک سال است و ما قضاوتی که میکنیم در این قسمت، قضاوت ما قضاوت کاملا اسنادی باشه و مبتنی بر گزارش و شواهد باشه و نگاه ما هم نگاه مسلکی باشه. یعنی میگن که مجلس نمایندگان باید از دقت بیشتر کار بگیره؟ بله،
به خاطر که صرف تنها وضع کردن معیار 70% نمیتونه که تمام مؤلفه‌های در حقیقت عمل کرده یک وزیر در اون نشان بده که یا ای وزیر ضعیف عمل کرد یا ای که وزیر قوی عمل کرد. اگر در این قسمت یک معلومات مختصرتر دیگه معیارتون، ادارات از نظر ما باید تفکیک شوه. ما تنها نمیتونیم بسنده بکنیم به اداراتی که بودجه انکشافیشون کمتر مصرف شده. ما اداراتی داریم که بودجه عادی اونا هم بسیار زیاد است. به عنوان مثال وزارت دفاع 32 میلیارد در سال گذشته مصرف نتونسته بکنه. 14 میلیارد وزارت داخله مصرف کرده نتونسته. وزارت معارف وزارتی است که هم بودجه عادی بسیار زیادی داره و هم بودجه انکشافی بسیار زیاده. پس ضرور است که ما در قسمت یک تفکیک داشته باشیم. سپاس کردم آقای حسینی. فرصت تمام است. خیلی کوتاه، در گذشته شاهد بودیم که حکومت وحدت ملی حتی در آغاز کارش تا مدت نتونست که کابینه خود را معرفی کنه. اگر معرفی هم شد کسان رأی نگرفتن، اونچه هم که شما تاکید داشتین خب بحث سرپرستی بوده که تا الان ادامه داشته. حالا تا چی فکر میکنین که حکومت حداقل میتونه افراد تازه و چهرهای تازه را به زودترین فرصت به مجلس بازم معرفی بکنه؟ دو تا گپ اساسی است. اول خو این پروسه استیزا ولا وزر آدرسی هم که شده، پروسه را امیدوار هستم که هیچ کسی سیاسی و قومی نسازه. یک وزیر توانمند وابسته به هر حزب و به هر قومی به هر زبانی که صحبت میکنه، معیار پیش هیچ کسی باید این موضوع نبوده باشه که ما امروز متاسفانه این در واقع احساس را در داخل مجلس ایس کردیم که چنین یک موضوعی هم شد. دوم دیگه متاسفانه اقتصاد افغانستان اقتصاد مرکز میور است. رئیس صاحب جمهور در زمان انتخابات میگفت که برای رای حل به حساب مو شفافیت و عدم تطبیق درست بودجه 40% در واقع بودجه را انتقال میده به ولایات. حال امروز یک وزیر ما بیشتر از 10 میلیون و 15 میلیون افغانی صلاحیت نداره. این تصمیم را کمیته تدارکات بگیره و رئیس جمهور بگیره، یک پروسه طولانی که بالاخره پایان کاری نمیشه که ما بودجه موجود را تطبیق کرده نمیتونیم. والیا خواستن این صلاحیت را داره. ما باید این اقتصاد به حساب مرکز میور انتقال بدیم، تعبیر توزیع بکنیم صلاحیت را. دوم دیگه، سوم دیگه، حالی که چنین موضوعی شده ولسی جرگه افغانستان اینمی تصمیم را گرفته، اگر منظورشان وضاحت باشه، منظورشان کار درست باشه، منظورشان نظارت بوده باشه، هم ولسی جرگه به این مسئولیت خطیرش درک بکنه و ایره تصور بکنه که در مقابل مردم افغانستان جوابدی است، باید تصمیمشان عادلانه بوده باشه. دوم دیگه، حالی حکومت افغانستان مانی پروسه نشه، این پروسه باید تطبیق کنه و در پایان کار او وزیر صاحبایی که با چانس در واقع از فلتر پارلمان عبور کرده نمیتونن، شخصیت های توانمندتر و متفاوتتر از وزیر آقای بشیر احمدتنگ و مجلس نمایندگان و همچنان آقای سید مهدی حسینی معاون مسلکی اداره عالی تفتیش از حضور شما در محور سپاسگزارم.